یا گایز خوش اومدید. من یاشارم، اینجا foxvid با یه طراحی لوگوی دیگه برگشتیم. لوگویی که میخوام طراحی کنم از سایت دریبله و طراح لوگو آقای اشواق ریدوی هستن. قبل از هر چیزی یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و اگه از ویدیو خوشتون نیومد حتما دیسلایک کنید و دلیلش رو توی کامنت ها بنویسید. قبل از هر چیزی یادتون نره اسمارت گایدتون روشن باشه و اسنپ تو پیکسل خاموش باشه. شیفت رو نگه میدارم، با پلیگون تول یه 6 ضلعی میکشم. رنگ داخلش رو نام میذارم. دوباره شیفت رو نگه میدارم و میچرخونمش. یه کپی میگیرم ازش، ادیت، کپی، ادیت، پست این پلیس. شیفت رو نگه میدارم، به سمت راست میکشمش. یه کپی دیگه میگیرم، با شیفت جاشو تغییر میدم. دقت کنید همه خطا روی هم باشن. میریم روی حالت اوتلاین و خطا رو جای درستشون قرار میدیم. میام از پتفایندر خطامو دیواید میکنم. بعد از آن گروپ کردن قسمت‌های اضافه رو پاک میکنم و با استفاده از پن تول خط راهنما میکشم. این دوتا هم پاک میکنم، بهشون نیازی ندارم. یه کپی میگیرم از این. شیفت رو نگه میدارم، جاشون رو تغییر میدم. و میام از پتفایندر روی ماینس کلیک میکنم. از خط جدید یه کپی میگیرم و با دایرکت سلکشن تول انگی رو یکم بالاتر میبرم. میام ابزار روتیت رو انتخاب و شکلمو میچرخونم. میتر رو میزنم و زاویه 120 رو وارد میکنم. یه بار دیگه این کارو میکنم. گروهشون میکنم که از هم دیگه جدا نشن. مقدار استروکش رو زیاد میکنم که یکم کلوفتر بشه.
مرسی که ویدیو رو تا این لحظه تماشا کردین. See you soon.